سلام، وقتتون بخیر. یک سوال مطرح شده: اگر بردار سرعت متحرکی در لحظه 0 تا 4 V1 بر حسب آی جی V2 باشد، بردار شتاب متوسط کدام است؟ دقت بکنید، شتاب متوسط میشه تغییرات سرعت به تغییرات زمان. دقت کنید V2 منهای V1 T2 منهای T1 V2 10i منهای 16j منهای V1 منهای 6i به اضافه 4j و T2 و T1 هم 4 و 0 هستن. جا گذاری کردم، این مقدار 4 میشه، اینجا قرار دادم و در اینجا 10i منهای 6i میشه 16i منهای 16i منهای 4 میشه منهای 20. تقسیم که میکنید تفکیکی 16 به 4 میشه 4 منهای 20 به 4 میشه منهای 5. گزینه جیم درست است. بریم سراغ سوال بعدی. سوال بعدی مطرح شده: نمودار سرعت زمان جسمی در مسیر مستقیم مطابق شکل است. سرعت متوسط در 8 ثانیه چقدر است؟ برای نمودارهای سرعت زمان وقتی میخواید سرعت متوسط رو حساب کنید، جابجایی در زمان رو میخواید دست بیارید، کافیه که مساحت بالا رو منهای مساحت پایین بکنید. زمان هم که بهتون گفته 8 ثانیه است. دقت بکنید، مساحت بالا یک زوزنق است که قاعده بالایی 2 قاعده پایینی 5 هست. پس میشه 2 به اضافه 5 تقسیم بر 2 ضرب در ارتفاع. ارتفاع اینجا 8 است. 7 ضرب در 4 میشه 28. پس مساحت بالا 28 هست منهای مساحت پایین یک مثلث است. 3 ضرب در 8 منفیشو در نظر نگیرید. 3 ضرب در 8 میشه 24 تقسیم بر 2 میشه 12. تقسیم بر 8 بکنید و جواب اینجا 16 بر 8 برابر 2 خواهد بود. گزینه الف درست است.